چوپانی بدل ونجی چقدر خوش میگه درباره خانوما. میگه هرگز هوس مردک زمدار مکن، با بیش و کمت بزیب و آزار مکن. هرگز هوس مکن به عمر دیگره، بیهوده خریدی مال بازار مکن. از شوهر خود جدا شدی بیهوده، و پیش دیگر او را گناهکار مکن. فرزند یک بر دیگر نیست عزیز، او را تو به گردن کسی دیگر بار مکن. چون شهد و شکر بینی تو در خانه کسی، پرواز به سوی خانه او مگسوار مکن. ای آن که زنی دویم و سیوم و چهارم و نمیدونم دهم شدن میخواهی، از شوهر خویش امید بسیار مکن. هرگز هوس مردک زمدار مکن، با بیش و کمت بزی و آزار.